سلام، من بهنازم و اینجا کانال بهو آرته. خوش اومدیم به ویدیوی جدیدمون. منو ببخشید به خاطر صدای گرفتم. امروز سرما خوردم و با این صدا باید ویدیو ضبط کنم. امروز قراره با هم دیگه ساخت مهرای سرامیکی رو یاد بگیریم. قراره با هم یاد بگیریم چجوری میتونیم طرح دلخواهمون رو تبدیلش کنیم به مهر و کاربرد اون مهر توی سفالگری چجوریه و اون بافت رو اصلا چجوری میتونیم تو کارمون استفاده کنیم. اگه علاقه دارین میتونید تا آخر ویدیو همراه هم باشین. برای آموزش امروز حتما لازم نیست از خمیر مجسمه استفاده کنیم. برای ساخت مهرا میتونین از گل سفال استفاده کنین که همون خاک رس میشه. اینکه از کجا تهیه کنین، اول اینکه همه لازم تحریری ها تو ابعاد کوچیک دارنش، میتونین از اونجا تهیه کنین، یا اگر نداشتن میتونین به پیج کرکسرام پیام بدین. کرکسرام هم گل سفال داره هم گل سفید داره که میتونین باهاش کارهای سرامیکی تولید کنین. فقط نکته‌ای که هستش اینه که برای ساخت مهرا اشکالی نداره استفاده کنین. برای ساخت خود کارتون اگر استفاده کنین کارتون خیلی شکننده است و نیاز به کوره داره که اینا رو قبلا بهتون همه رو توضیح دادم. یکی از کاربردهای خوب این مهرای سرامیکی اینه که شما میتونین لوگوی خودتون یا اسم خودتون رو روی مهر طراحی کنین و پشت کاراتون بزنین و اگه خواستین کسب و کار خودتون رو راه بندازین و کارهای در واقع سرامیکی با خمیر مجسمه تولید کنین، میتونین پایین کارتون با استفاده از این مهرا برندتون، اسمتون یا لوگوتون رو هک کنین توی کار به صورت برجسته یا فرو رفته. حالا امروز قرار ساخت مهر رو یاد بگیریم و بعد یاد بگیریم چجوری میتونیم تبدیلش کنیم به لوگومون یا کلا بافت بدیم به کارامون. بریم شروع کنیم. مرحله اول مثل همیشه گلتون رو باید یه 10 دقیقه ورز بدین تا بافتش یک دست رو نرم بشه و بعد ما نیاز داریم که کارمون و مهرمون رو به صورت مخروطی بسازیم، یعنی فرم مخروطی میسازیم و بعد روی اون در واقع طرحمون رو پیاده میکنیم. همونطور که میبینین طرح پایین، قسمت پایین مخروط رو یکی از کارها رو من صاف کردم و یکیش حالت گرد بهش دادم که 2 تا مدل مختلف مهر قراره که بسازیم. اینجا با ابزار کاهندمون باید بیایم طرح رو روی در واقع این قسمت مهرمون پیاده کنیم. من اینجا تصمیم گرفتم یه فرمی شبیه گل بسازم، شبیه گل بابونه مثلا، ولی خب خروجیش قطعا شبیه بابونه نمیشه، یه بافت در واقع انتزاعی میشه. اما همین که خلاقیت به خرج بدین و چیزهای مختلف رو تجربه کنین خودش خیلی تجربه باحال و جذابیه. برای اینکه طرحهای مختلف استامپا و مهرا رو بتونین ببینین میتونین توی پینترست این کلمه که می نویسم رو سرچ کنین و اونجا طرحهای مختلف مهرا رو میتونین ببینین و پیاده کنین. من اینجا وسط گل رو هم برجسته تر کردم و بعد یه بافت دیگه‌ای توی قسمت وسط گل هم ایجاد میکنم. هر چقدر که فرو رفتگی ها رو عمیق تر در واقع بکنین برجستگی اون گل توی کارتون بعداً بیشتر میشه.
برای مهر بعدی من تصمیم گرفتم یه طرح برگ رو پیاده کنم. طرحی که میخواین به حالت فرو رفته باشه شما باید برجسته کار کنین. این برگ رو اول من میام طرحش رو با فشار دست خیلی نازکی با یه سوزن تهگیر روی کار میندازم. یه بار که این کار کردم مرحله دوم خطوطی که انداختم رو عمیق تر میکنم، یعنی فرو رفتگیشو بیشتر میکنم و بعد با استفاده از ابزارم فضای منفی کار یعنی فضای غیر از برگ رو باید خالی کنین و با ابزار کاهنده کاملا سطحش رو جوری خالی کنین که این برگتون کاملا برجسته باشه که بعد که توی خمیر یا گلتون فرو میکنین فرو رفتگی برگ کاملا باید دیده بشه. حالا نسبت اینکه چقدر میخواین برجسته باشه بستگی داره به خودتون. اگر میخواین خیلی فرو رفتگیش عمیق باشه حدودا باید ارتفاعش رو بیشتر در نظر بگیرید، اما حدودا 2 میل یا 3 میل کافیه یا نهایتا نیم سانت براش کفایت میکنه. یه نکته مهمی که باید در نظر بگیرین این قسمت تیزی در واقع دورگیری اون فرم یا سوژه‌تونه که حتما باید تیزش بکنین که تمیزتر باشه موقعی که میندازین روی کار. بعد میذارین که خوش بشه و بعد از حدودا نصف روز کاملا خوش شده و حالا میخوایم کاربردش رو توی کار ببینیم. من تصمیم گرفتم یه کاراکتر یه دختری رو باهاش کار کنم که توی موهاش و لباسش از بافت این مهر استفاده کنم. حالا این دختر رو هم میتونین به عنوان دیوارکوب ازش استفاده کنین، یعنی نقاشیش کنین و دیوارکوبش کنین، هم میتونین مثل من بذارینش روی بشقاب دیگه و حالت در واقع بشقاب بهش بدین و به عنوان جا جواهری ازش استفاده کنین. یه کاربرد دیگه که این مهرا میتونه برای شما داشته باشه اینه که لوگو یا برند یا اسم خودتون رو روی کارا هک کنین و به این طریق کارتون رو شخصی سازی کنین. من قبلا 2 تا با گل سفید ساختم که یه دونش یه حرف ب هست و یه دونه برگ که وقتی چاپ میشه به این صورته.
کاربرد اینا میتونه برای زیر کاراتون باشه، به عنوان اینکه به عنوان یه امضا یا لوگو که کاراتون رو شخصی سازی میکنه و به نظرم خیلی جذاب و کاربردیه. حتما یه نمونه ازش بسازین و پشت کاراتون استفاده کنین. اینم بافت مهرایی که امروز ساختیمه که به صورت جداگانه میتونین ببینین. من باهاش یه دونه پیش دستی دیگه هم ساختم که تقریبا یه جا جواهری خیلی کوچیک شد و نتیجهشو الان بهتون نشون میدم. اینم نتیجه کارها. این دختر خانومو میتونین نقاشیش کنین و به عنوان دیوارکوب ازش استفاده کنین، ولی خب من به عنوان جا جواهری هم مورد قبولم بود و دوستش داشتم. امیدوارم شما هم کاربردی که دوست دارین و با مهری که دوست دارین بسازین و این آموزش براتون مفید باشه. اگه دوست دارین همین تکنیک رو با استفاده از برگ‌های طبیعی رو کارتون پیاده کنین، لینک آموزشش رو بالای صفحه براتون میذارم. توی اون جلسه به جای مهر این شکلی ما از برگ‌های طبیعی استفاده کردیم و بافت برگ طبیعی رو تبدیلش کردیم به ظروف تزئینی. میتونین اون ویدیو رو تماشا کنین. امیدوارم از آموزش امروز لذت برده باشین. شما از این کار میتونین به عنوان جا جواهری استفاده کنین. دقت کنین کلا این کارهایی که بافت دارن و بهتر تک رنگ ساده براش بزنین. اگر دوست دارین نقاشی کنین و وارنیش بزنین، تک رنگ ساده بزنین که بافتی که استفاده کردین کاملا مشخص باشه. زیاد رنگی رنگیش نکنین که شلوغ نشه. اینجوری به نظر من زیباتر میشه کارتون. اگر علاقه داشتین نحوه نقاشی کردن و وارنیش زدنش رو یاد بگیرین، توی ویدیوهای قبلی من همشو بهتون آموزش دادم. لینک یکی از ویدیوها رو براتون میذارم که مثل این کارها بشقاب ساختیم که اونم بافت داره و تبدیلش کردیم به جا شمعی. اگه یادتون باشه لینکشو بالا براتون میذارم. میتونین اون ویدیو رو تماشا کنین که نحوه نقاشی کردن و وارنیش زدن رو هم ببینین. امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه و باهاش مهرای جذاب و خوشگل طراحی کنین و کاراتون رو خلاقانه تر ارائه بدین. تا ویدیوهای بعدی، خدافظ.